قبول کردن خلیفه هدیه را و عطا فرمودن با کمال بینیازی از آن هدیه و از آن سبوه. چون خلیفه دید و احوالش شنید، آن سبوه را پر ززر کرد و مزید. آن عرب را کرد از فاقه خلاص، داد بخشش ها و خلعت های خاص. کین سبو پرزر به دست او دهید، چون که واگردد سوی دجلش برید. از ره خشک آمده است و از سفر، از ره آبش بود نزدیکتر. چون به کشتی در نشست و دجله دید، سجده می کرد از حیا و می خمید. که عجب لطف این شه وهاب را، وین عجبتر کو ستد آن آب را. چون پذیرفت از من آن دریای جود، آنچنان نقد دغل را زود زود. کل عالم را سبو دانه ای پسر، کو بود از علم خوبی تا به سر. قطره ای از دجله خوبی اوست، کان نمی گنجد پری زیر پوست. گنج مخفی بود زپری چاک کرد، گنج مخفی بود زپری چاک کرد. خاک را تابانتر از افلاک کرد، گنج مخفی بود زپری جوش کرد. خاک را سلطان اطلس پوش کرد. ور بدیدی شاخی از دجله خدا، آن سبو را او فنا کردی فنا. آن که دیدندش همیشه بی خودند، بی خودانه بر سبو سنگی زدند. ایز غیرت بر سبو سنگی زده، وین سبو زشک است کامل تر شده. خم شکسته آب از او ناریخته، صد درستی زین شکست انگیخته. جز جز و خم به رقص است و به حال، عقل جزوی را نموده این محال. نی سبو پیدا در این حالت نه آب، خوش ببین و الله اعلم به ثواب. چون در معنی زنی بازت کنند، پر فکرت زن که شهبازت کنند. پر فکرت شد گلالود و گران، زان که گلخاری تو را گل شد چنان. نان گل است و گوشت کمتر خور از این، تا نمانی همچو گل اندر زمین. چون گرسنه می شوی سگ می شوی، تند و بد پیوند و بد رگ می شوی. چون شدی تو سیر مرداری شدی، بی خبر بی پا چو دیواری شدی. پس دمی مردار و دیگر دم سگی، چون کنی در راه شیران خوشتگی. آلت اشکاور خود جز سگ مدان، کمترک انداز سگ را استخوان. زان که سگ چون سیر شد سرکش شود، کی سوی صید و شکار خوش دود. آن عرب را بینوایی می کشید، تا بدان درگاه و آن دولت رسید. در حکایت گفته ایم احسان شاه، در حق آن بینوای بیپناه. هرچه گوید مرد عاشق بوی عشق، از دهانش می جهد در کوی عشق. گر بگوید فقر، فقر آید همه، بوی فقر آید از آن خوش دمدمه. ور بگوید کفر دارد بوی دین، ور به شک گوید شکش گردد یقین. کف کش که از بر صدقی خواسته است، اصل صاف آن فر را آراسته است. اصل صاف آن فر را آراسته است، آن کفش را صافی و محقوق دان. همچو دشنام لب معشوق دان، گشته آن مشنام نامطلوب او. خوش ز بحر عارض محبوب او، گر بگوید کش نماید راستی. ای کجی که راست را آراستی، از شکر گر شکل نانی میپزی.
طعم قند آید ننان چون میمزی، ور بیابد مؤمنی زرین وسن، کی هلت آن را برای هر شمن، بلکه گیرت اندر آتش افکند، صورت آوریتش را بشکند، تا نماند بر ذهب شکل وسن، زان که صورت مانع است و راه زن، ذات زرش ذات ربانیت است، نقش بت بر نقد زر آوریت است، بهر کیکی تو گلیمی را مسوز، و صداع هر مگس مگذار روز، بت پرستی چون بمانی در صور، صورتش بگذار و در معنی نگر، مرد حجی همراه حاجی طلب، خواه هندو خواه ترک و یا عرب، منگرن در نقش و اندر رنگ او، بنگرن در عزم و در آهنگ او، گر سیاه هست او هم آهنگ تو است، تو سپیدش خان که هم رنگ تو است. این حکایت گفته شد زیر و زبر، همچو فکر عاشقان بی پا و سر، سر ندارد چون زعزل بوده از پیش، پام ندارد با عبد بوده است خیش، بلکه چون آب است هر قطره از آن، هم سر است و پا و هم بی هر دوان. هاش لله این حکایت نیست هین، نقد حال ما و توست این خوش ببین، زان که صوفی با کر و با فر بود، هرچان مازیست لایسکر بود، هم عرب ما هم سبو ما هم ملک، جمله ما یوفک انه من افک، عقل را شودان و زن را نفس و طمع، این دو ظلمانی و منکر عقل شمع، این دو ظلمانی و منکر عقل شمع، بشنو اکنون اصل انکار از چه خواست، زان که کل را گونه گونه جزف هاست، جزف کل جزو کل نی جزف ها نسبت به کل، نی چو بوی گل که باشد جزو گل، لطف سبزه جزو لطف گل بود، بانگ قمری جزو آن بلبل بود، گر شوم مشغول اشکال و جواب، تشنگان را کی توانم داد آب، گر تو اشکالی به کلی و حرج، صبر کن از صبر مفتاح الفرج، احتما کن احتما زندیشه ها، فکر شیر و گور و دلها بیشه ها، احتماها بر دواها سرور است، زان که خاریدن فزونیگر است، احتما اصل دوا آمد یقین، احتما کن قوت جان را ببین، قابل این گفته ها شو گوشوار، تا که از زر سازمت من گوشوار، حلقه در گوش مه زرگر شوی، تا به ماه و تا ثریا بر شوی، اولا بشنو که خلق مختلف، مختلف جانند از یا تا الف، در حروف مختلف شور و شکیست، گرچه از یک روز سر تا پا یکیست، گرچه از یک روز سر تا پا یکیست، از یکی رو زد و یک رو متحد، از یکی رو هزل و از یک روی جد، پس قیامت روز عرض اکبر است، عرض او خواهد که با زیب و فر است، هر که چون هندوی بد سوداوی است، روز عرضش نوبت رسوایی است، چون ندارد روی همچون آفتاب، او نخواهد جز چبی همچون نقاب، برگ یک گل چون ندارد خار او، شد بهاران دشمن اسرار او، وان که سر تا پا گل است و سوسن است، پس بهار او را دو چشم روشن است، خار بیمعنی خزان خواهد خزان، تا زند پهلوی خود با گلستان، تا بپوشد حسن آن و ننگ این،
تا نبینی رنگ آن و رنگ این. پس خزان او را بهار است و حیات، یک نمایت سنگ و یاقوت زکات. باغبان هم داند آن را در خزان، لیک دید یک به از دید جهان. خود جهان آن یک کس است و او ابله است، هر ستاره بر فلک جزو مه است. پس همی گویند هر نقش و نگار، مژده مژده نک همی آید بهار. تاب و بد تابان شکوفه چون زره، کی کند آن میوه ها پیدا گره. چون شکوفه ریخت میوه سر کند، چون که تن بشکست جان سر برزند. میوه معنی و شکوفه صورتش، آن شکوفه مژده میوه نعمتش. چون شکوفه ریخت میوه شد پدید، چون که آن کم شد شد این اندر مزید. تا که نان نشکست قوت کی دهد، ناشکسته خوشه ها کی می دهد. تا حلیله نشکند با ادویه، کی شود خود صحت افزا ادویه.